یو پسر به بیس گیم شو خوش اومدین. توی این ویدیو میرم سراغ تمام دریبل های جدیدی که توی FC24 به بازی اومدن و به نظرم امسال سال فانتزی بازاست. تعداد دریبل های نمایشی و کاربردی بازی هم خیلی زیاده امسال. پس بدون تلف کردن وقت و معطلی بریم سراغ ویدیو. اولین دریبلی که دوست دارم ویدیو رو باهاش شروع بکنم این دریبل فلیر رینبوه که ورژن تکامل یافته رینبو فلیک محسوب میشه که مطمئنم همتون میدونید دیگه چطوری باید رینبو فلیک بزنید. برای زدن این دریبل فلیر رینبو به بازیکنی با اسکیل موو 5 ستاره نیاز دارید. اگه نمیدونید این یعنی چی، باید بگم که هر دریبلی که توی بازی وجود داره با توجه به اون میزان نمایشی بودنش بین 1 تا 5 ستاره قرار میگیره که این پیش نیاز زدن اون دریبله و برای اینکه بفهمید اسکیل موو بازیکنتون چند ستاره است باید بیاید داخل ترکیبتون و روی هر بازیکنی که میخواید آنالوگ راست رو به داخل فشار بدید و اینجا میتونید اسکیل موو بازیکنتون رو ببینید. برگردیم به ویدیو. این دریبل تقریبا همه جای زمین کاربرد داره ولی وقتی توی گوشه های زمین ازش استفاده بکنید خیلی راحت تر میتونید یه دونه بازیکن رو از پیش روتون حداقل بردارید. برای زدنش کافیه که در حالی که روی پلی استیشن L1 یا روی ایکس باکس LB رو نگه داشتید آنالوگ سمت راستتون رو اول به پشت بازیکن ببرید بعد به جلوی بازیکن. به هر دریبل هم که برسیم اون دکمه‌هایی که باید بزنید رو زیر تصویر می‌نویسم براتون که اگه با توضیح دادن درست متوجه نمیشید برید زیر تصویر، اونجا میتونید بفهمید که دقیقاً باید چی کار بکنید تا بتونید دریبل مورد نظرتون رو بزنید. بریم سراغ دریبل بعدی که بدون شک کاربردی ترین دریبل امساله. اونم چیزی نیست جز بال رول درگ که برای زدنش به بازیکنی با اسکیل موو 4 ستاره نیاز دارید. این دریبل همه جای زمین و توی هر شرایطی کاربرد داره ولی بهترین جا برای زدنش داخل محوطه یا لبه محوطه است که باهاش میتونید برای خودتون زاویه مناسبی برای شوت بغل پا ایجاد بکنید و اگه کلاً حافظه خوبی توی حفظ کردن چند تا دریبل با هم ندارید همین یه دونه دریبل میتونه کارو براتون در بیاره امسال. برای زدنش هم کافیه که در حالی که L1 رو روی پلی استیشن یا LB رو روی ایکس باکس نگه داشتید آنالوگ راستتون رو اول به جلوی بازیکن ببرید بعد به سمت چپ یا راست بازیکنتون. این سمت چپ یا راست که میگم جهت خارج شدن بازیکنتون رو تعیین میکنه. پس اگه میخواید به سمت چپ خارج بشید اول آنالوگ راست رو به جلوی بازیکن ببرید بعد به سمت چپش. اگه به سمت راست هم میخواید خارج بشید که برعکسش رو باید انجام بدید. دریبل بعدی که شاید تنها دریبلیه که امسال کاربردی نیست دریبل درگ بک ترنه که واقعا من نفهمیدم که کجا به چه دردی میخوره اصلا، ولی باهاش میشه توی جهت مخالف حرکت بازیکنتون خارج بشید ولی خب دریبل بهتری برای این کار هم وجود داره. به هر حال برای زدنش فقط کافیه که در حالی که L2 رو روی پلی استیشن یا LT رو روی ایکس باکس نگه داشتید آنالوگ سمت راستتون رو به پشت بازیکن نگه دارید تا اینجوری بازیکنتون از عقب خارج بشه. دریبل بعدی که مخصوص لای زدنه فلیر ناتمگه که برای زدنش به بازیکنی با اسکیل موو 4 ستاره نیاز دارید. باید این نکته‌ام بهتون بگم که همیشه حریف لایی نمیخوره با این دریبل و باید حتما با دقت این کار رو انجام بدید. برای زدنش فقط کافیه که در حالی که روی پلی استیشن L1 و R1 یا روی ایکس باکس LB و RB رو نگه داشتید آنالوگ راستتون رو به سمت لایی حریفتون بکشید. تا یادم نرفته این نکته رو بگم که دکمه هایی که توضیح میدم روی تنظیمات کلاسیک فیفاه، پس اگه جای دکمه ها رو عوض میکنید حتما یادتون باشه که دکمه های درستی رو بزنید. خب بچه‌ها این از دریبل های معمولی بازی. یه سری دریبل جدید به بازی اومده که با هر بازیکنی نمیشه زدشون و به شدت خوشگل و تحقیرآمیزن و حتما باید بازیکنی که ازش استفاده میکنید پلی استایل تریکستر رو داشته باشه.
برای فهمیدن پلی استایل بازیکن، همون جوری که اسکیل موو بازیکن رو متوجه می شدیم همون کار رو باید بکنید. بعد با آنالوگ راستتون بیاید توی این تب آخر پلی استایل ها رو نوشته. این پلی استایل تریکستر هستش که تعداد خیلی کمی از بازیکن‌ها دارن این پلی استایل رو. نیمار، عثمان دمبله، رونالدینیو و جمال موسیالا جزو معدود بازیکنایی هستن که این پلی استایل رو دارن. پس حتما قبل از زدن دریبل هایی که توی ادامه ویدیو بهتون میگم یادتون باشه که بازیکنی که ازش استفاده میکنید این پلی استایل رو داشته باشه. بریم سراغ دریبل اول، یعنی کویک بال رولز، که برای زدنش حتما باید کاملا ایستاده باشید و حرکت نکنید و فقط کافیه L2 و R2 یا LT و RT رو همزمان نگه دارید تا بازیکنتون اینجوری بال رول بزنه. دریبل بعدی که کچ اسپین هست دقیقا مثل دریبل قبلی باید حتما حرکت نکنید تا زده بشه. فقط کافیه یه دونه سر توپ ساده بزنید تا بازیکن از حرکت کردن بیسته. برای زدنش هم باید L2 یا LT رو نگه دارید و سر توپ بزنید تا این دریبل زده بشه. دریبل بعدی کف رینبوه که برای زدن این دریبل هم باید حرکت نکنید. بعد باید L2 یا LT رو نگه دارید و آنالوگ سمت چپتون رو، یعنی همون آنالوگی که باهاش حرکت میکنید رو به سمت جلوی بازیکن نگه دارید. بعد آنالوگ سمت راست رو به داخل فشار بدید. برای دریبل آخرم رسیدیم به درگ بک سومبررو که اصلا عالیه این دریبل. توی حرکت بازیکن بیاد سمتتون اینو بزنید رد شدید، اصلا بی برو برگرد. برای زدنشم لازم نیست حتما ایستاده باشید که خب این یه پوان مثبته و فقط کافیه L2 یا LT رو نگه دارید و آنالوگ سمت چپتون رو به جلوی بازیکن ببرید و آنالوگ راست رو به داخل فشار بدید. خب بچه‌ها، این تمام دریبل هایی بود که از تریکستر پیدا کردم. اگه دریبل های بیشتری توی بخش تریکستر پیدا کردید حتما توی کامنت ها بنویسید تا هممون استفاده کنیم. و یادتون نره اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و تا ویدیوهای بعدی Catch you later boy.